از وقت دیزگان عرضه شده نقدهای متفاوتی در موردش خوندم. اکثر نقدها و نظرات کاربران فقط به این مورد اشاره میکرد که با یک افتضاح به تمام معنا مواجه هستیم. با اینکه موقع عرضه دیزگان نزدیک به 1 سالی میشد که پلی‌استیشن رو خریده بودم، ولی ترجیح دادم که در زمان خشکسالی بازی‌ها سمت این عنوان نرم و خودم رو سرگرم بقیه بازی سونی مثل اسپایدرمن یا گادآوار کنم. تا اینکه چند وقت پیش تصمیم به خرید این بازی گرفتم و خواستم قبل از عرضه قسمت دوم لاست‌آواس یه نیم نگاهی هم به این عنوان کرده باشم. در بیشتر مواقع حس میکنم که دیزگان بعضی از المان‌ها رو از بقیه بازی‌ها تقلید کرده. اکشن سوم شخص با سبک اوپن ورلد مثل ردد، دنیای آخر زمانی از نوع زامبی مثل لاست‌آواس یا حتی قابلیت نگه داشتن زمان باز هم مثل ردد. من نمیدونم از روز لانچ تا الان چه اتفاقاتی برای این بازی افتاده، ولی باید اعتراف کنم که این بازی اصلا به اون بدی هم نیست که توی نقدها و نظرات سایت مختلف بهش اشاره شده. اشتباه نکنید، نمیگم که بازی عالیه، ولی اصلا به اون افتضاحی هم که میگن نیست. I'm a drifter, a bounty hunter, a mercenary. And for me, the broken road is all that's left. But I'll always remember. شما در نقش دیکن سنت جان یک موتورسوار سابق در این دنیای جدید هستید. البته در این راه تنها نیستید و دوست یا یه جورایی برادرتون بوزر که یک موتورسوار مثل خودتونه در این راه همراهتونه. در همون دقایق ابتدایی مشخص میشه زمانی که در حال فرار از شهر بودید، زن دیکن، سارا، چاقو میخوره و چون هلیکوپتر نجات به حد وزن خودش رسیده مجبور میشه که با بوزر بمونه. وقتی هم که به مقصد نهایی هلیکوپتر میرید متوجه میشه که به این پایگاه حمله شده و مسلما سارا هم نتونسته نجات پیدا کنه. ولی داستان دقیقاً 2 سال بعد از شیوع این ویروس خطرناک و تبدیل شدن انسان‌ها به زامبی شروع میشه. بوزر همیشه بهتون پیشنهاد میده که به شمال برید، ولی در یکی از مأموریت‌ها موتورتون خراب میشه و باید برای درست کردنش از دیگران کمک بگیرید. Guessing that's the fuel line, unless you just pissed yourself. Fuel pump. Leon. Yeah, shot out my damn fuel pump. Can we get anything off Leon's bike? Nah, it's done. Look, let's just go back to O'Leary Mountain. We'll head out in the morning, find some parts, and come back and get your bike. تنها راهی که بتونید در این دنیا زنده بمونید کمک از دیگرانه. خیلی زود این نکته رو بازی بهتون گوشزد میکنه و بهتون نشون میده که در این دنیا تنها نیستید و آدما و گروه‌های مختلف اقدام به ساخت کمپ و پناهگاه کردن. بعضی از این گروه‌ها دوست و بقیه دشمن هستن. You must be brought low, biker man, for you are lost and we are found. میتونید به کمپایی که میبینید سر بزنید و ازشون برای بهتر کردن موتورتون و تجهیزات بهتر درخواست کمک کنید، ولی بهتون کمک زیادی نمیکنن و تمام چیزایی که نیاز دارید رو در اختیارتون قرار نمیدن. چرا؟ چون بهتون اطمینان ندارن. باید با ماموریت‌ها و کاری که براشون انجام میدید میزان اعتماد و پولتون رو در بین اونها زیاد کنید و اونها هم آیتم‌های بهتر رو در اختیارتون قرار میذارن و در نهایت میتونید موتورتون رو از نو بسازید. موتورتون بهترین دوستتونه، یه همراه واقعی. هر چقدر بیشتر بهش برسید توی مواقع خطرناک و غیر خطرناک بهتر میتونه بهتون کمک کنه. کنترل و هندلینگ بسیار خوبی داره. حتی میتونید سر پیچ جاده‌ها با موتورتون دریفت هم بزنید. واقعا موتورسواری یکی از بهترین و لذت بخشترین اکتیویتی این بازیه. وقتی نزدیکش باشید میتونید فست تراول و سیو هم بکنید. کلی هم آیتم داره که میتونید تغییر یا ارتقاش بدید، از میزان باک بنزین تا سپر و چراغ جلوی موتور. اگه هم دنبال آپشن‌های بهتر برای موتورتون هستید، باید لول اعتماد اون کمپ رو بالا ببرید. خیلی سریع به این نکته پی میبرید که سوخت و ساز موتورتون وحشتناک بالاست و همیشه باید در به در دنبال یه دبه بنزین باشید. البته به طرز معجزه‌آسایی پمپ بنزینا هنوزم قابل استفاده‌ان. فکر نکنه که میتونید هر چقدر دلتون خواست با موتورتون زامبی رو زیر بگیرید. نه اصلا. موتورتون خراب میشه. برای درست کردنش هم به اسکرپ نیاز دارید. اگه هم نداشته باشید، باید به نزدیکترین کمپ برید و پول بدین تا براتون بیارنش. همین مورد برای خالی شدن باک بنزین هم صدق میکنه. البته میتونید راه سخت‌تر رو برید و موتورتون رو با سرعت بسیار کم بکشید که اصلا توصیه نمیشه. وقتی هم که تونستید یکم موتور رو ارتقا بدید و باک موتورتون رو هر 5 دقیقه بار خالی نکنید، دنیا براتون باز میشه و میتونید با آرامش بیشتری مپ رو بگردید. نگو دوباره بنزین تموم کردم. من کجا برم؟ کجا بنزین هست؟
چه مسخره بازیه. قشنگ 20 وای بالاخره بعد 20 دقیقه فیکس 20 دقیقه طول کشید تا بتونم بیدون پیدا کنم. حالا موتور کجاست؟ بعد از 1000 سال. چه مسخره بازی ما گیر کردیم به خدا. اوه تو خدا چه مسخره. البته اسکرپ تنها منبع توی بازی نیست. باروت، چوب، پارچه، میخ، بطری خالی آبجو و کلی منابع دیگه داره که باید لوت کنید تا بتونید آیتم‌های مختلف رو بسازید. برای ساخت این آیتم‌ها به میز کرافت یا موتور هم نیاز نیست. خیلی راحت منو آیتم‌ها رو بیارید و اگر منابع مورد نیاز رو داشته باشید، آیتم مورد نظرتون رو میسازید. این منابع هم از ساختمان‌ها، کمپ‌های دشمن و حتی جسد دشمناتون لوت میشن. توی بعضی از قسمت‌های بازی احساس کردم به شدت حس گرایند داریم. یعنی من پلیر رو مجبور میکنه که بیشتر مکان‌ها رو برای منابع بگردم. این حس توی ساعت اولیه بازی به شدت احساس میشه. دیزگان مپ بزرگی داره. تکیه از شهر اورگان که تلفیقی از مناطق جنگلی، صحرایی و برفیه. یکی از نقاط مثبت بازی همین طراحی مپه. باید اعتراف کنم که گشت و گذار و جستجو توی مناطق مختلف این مپ رو دوست داشتم. البته به شرطی که در به در دنبال بنزین نباشم. حس بسیار لذت بخش و خوبی داره. شهرهای کوچیکی که اصلا معلوم نیست توشون چی میگذره. گشتن اتاق به اتاق خونه ها، پل‌های خرابی که مسیرتون رو دشوارتر میکنن، جاده‌ای که کاملا بسته شدن، قاره‌ای که اصلا دوست ندارید پاتون رو داخلش بذارید و تونل‌های تاریکی که در هر گوشه و کنارش خطری در کمینتونه. در عین حال که مپ قابل قبولی داره ولی یه مقدار توخالی یا بهتر بگم تنوع خاصی نداره. بیشترش هم به ماموریتاش برمیگرده. تقریبا میتونم بگم درصد قابل توجهی از ماموریت‌ها انجام کارهای تکراریه. مثلا فلان پناهگاه ازتون میخواد یه نفر رو نجات بدین یا یه نفر رو براش بکشید. جالبه که بعضی از ماموریت‌ها هم تگ اصلی خوردن ولی در واقع اصلا مهم نیستن و کاملا تکراریه. درصد کمی از ماموریت‌ها جذاب و متنوع هستن. حتی توی یکی از ماموریت‌ها ازتون میخواد که انتخابی بکنید و این محصول رو به یکی از این دوتا کم ببرید. با اینکه فکر میکردم ممکنه که انتخابم سرنوشت ساز باشه و شاید در آینده برام مشکل پیش بیاد ولی اصلا اینطور نشد. اصلا انتخابات تأثیری ندارن. البته غیر از ماموریت‌ها اکتیویتی هم تو بازی هست. مثل از بین بردن کمپ‌های دشمن، جستجو در ایستگاه‌های نرو، از بین بردن گله زامبیا یا سوزوندن لونه‌شون. بله، زامبیا تو این بازی لونه دارن. یا مثلا بعضی مواقع یه سری اکتیویتی‌های رندوم و تصادفی توی نقشه مشخص میشه که بعد به محل مورد نظر برید و بفهمید جریان از چی قرار بوده. یکی از بدترین مشکلات دیزگان همین نبود تنوع در ماموریت‌ها و اکتیویتی‌های بازیه. اشتباه نکنه، درصد کمی از این ماموریت‌ها که از قضا ماموریت‌های اصلی هم بودن خیلی جذاب ساخته شدن ولی بیشتر وقتتون صرف همین ماموریت‌های تکراری میشه. دیکن میتونی یه نفر رو برامون بکشی؟ دیکن میتونی یه نفر از آدمامون رو آزاد کنی؟ هر وقت یکی از این کمپ‌ها با همون تماس میگرفت و میگفت کارت دارم، کاملا میدونستم چی از اون میخواد. اصلا قصد این رو ندارم که از بازی ایراد الکی بگیرم ولی این ماموریت‌ها و فعالیت‌ها به شدت حاصل و سربر بودن. فقط یک ثانیه تصور کنید 10 لونه زامبی که باید بسوزونید، 10 کمپ دشمن که باید نابود کنید، 10 منطقه نرو که باید بگردید. تازه در تمامی کمپ‌های نرو یه ژنراتور هست که حتما باید روشن بشه. برای روشن کردنش هم سوخت نیاز داره ولی بعضی مواقع بازی به همین هم بسنده نمیکنه و میگه فیوز ژنراتور خرابه و باید براش فیوز هم پیدا کنید. کاملا اتلاف وقت. اینجور کارا فقط زمان بازیتون رو زیاد میکنه بدون اضافه کردن هیچ گونه جذابیتی. هنوز قانع نشدید؟ بذارین براتون یه مثال بزنم. ولی چیزی که میخوام بگم در مورد یکی از اکتیویتی ها یه مقدار اسپویلره. اگه حساس هستید به تایمی که نشون دادم برید و ازش رد بشید. گفتم در طول بازی به گلای زامبی هم برخورد میکنه که باید از بینشون ببرید. به محض اینکه بازی تموم میشه نقشه بازی از آیکونای قرمز رنگ پر میشه. دقیقاً تمام همون گله ها دوباره اسپان میشن و باید برای آیتم بهتر یا اسلحه جدید دوباره از بینشون ببرید. یعنی دوباره همون کاری که قبلا انجام دادید تکرار کنید. بله، از نظر من بزرگترین مشکل بازی همینه. شاید خیلیا بگن که انجام این کارا اجباری نیست. بله، در دیزگان شما مجبور به انجام دادن خیلی از اکتیویتی‌ها و ماموریت‌های فرعی نیستید.
ولی اگر شما این مأموریت‌ها رو نادیده بگیرید، میزان اعتمادتون بین کمپ‌ها افزایش پیدا نمی‌کنه و به آیتم‌ها و اسلحه‌های بهتر دسترسی نخواهید داشت. دوربین بازی و زاویه دید یا همون FOV در دیزگان یکی از ضعف‌های این بازی محسوب میشه. ولی باید اعتراف کنم که از سیستم مبارزه و گام پلی خوشم اومد. مخصوصا وقتی زمانی که تونستم فوکوس رو از بخش اسکیلای بازی آزاد کنم. فوکوس بهتون این اجازه رو میده که موقع شلیک زمان رو آهسته کنید. جالبش اینه که مبارزه با اسلحه دستی یا همون میل ویپن به مراتب لذت بخش‌تره. اینکه در لحظه حساس جا خالی میدید و با یه ضربه دشمنتون رو میکشید. حتی میتونید در ادامه بازی اسلحه بهتری رو هم درست کنید. مبارزه با دشمن‌ها در اوایل بازی میتونه یه مقدار مشکل ساز باشه. اکثر دشمن‌ها با یه تیر توی سر میمیرن، ولی بعضیاشون سخت جون‌تر هستن. هوش مصنوعی بسیار ضعیفی دارن. انسان‌ها تنها کاری که میکنن این که میرن توی کاور. جالبه که امکان مخفیانه بازی کردن رو هم دارید و میتونید مخفیانه دشمناتون رو بکشید. حتی بعضی از مأموریت‌ها هم حتما باید به صورت کاملا مخفیانه تموم بشن. ولی مخفیانه بازی کردن در مأموریت‌ها و مکان‌های غیر اجباری بسیار حوصله سربر و بیفایده است. حتی نمیتونید جسد دشمنان رو قایم کنید. تنها ابزاری که دارید اینه که توی بوتا قایم بشید یا از سنگ برای منحرف کردن دشمناتون استفاده کنید. در بیشتر مواقع بعد از کشتن یکی دو نفر سوم متوجه حضورتون میشه. الگوی خاصی توی مسیر حرکت دشمن‌ها هم هست، ولی بسیار سختگیرانه انجام شده. مأموریتایی که حتما باید به صورت مخفی تموم بشن بعضن آزاردهندن، چه با اسکیل، چه با خرید اسلحه بهتر یا با استفاده از آمپولای نرو. توانایی این رو دارید که قدرتمندتر از قبل بشید. شاید توی اکثر بازی‌ها و با قدرتمندتر شدن شخصیت دشمن‌ها هم قوی‌تر میشن، ولی این در مورد دیزگان صدق نمی‌کنه. هر چقدر قوی‌تر بشید دشمنای بازی در همون سطح خودشون باقی میمونن. شاید یکی از جذاب‌ترین نکات بازی همین باشه. مسلماً دیزگان مثل روزای اول پر از باگای جور و جور نیست، ولی تعجب میکنم که هنوزم 1 سال بعد از ریلیز شاهد مشکل پرفورمنس و لودینگ بسیار طولانی هستیم. دیزگان در هر مسیری که اشتباه رفته باشه در شخصیت پردازی کاراکتر اصلی راه درست رو پیش گرفته. دیکن شخصیت ظاهرنمایی داره. همیشه در حال نشون دادن اینه که هیچ مشکلی توی زندگی نداره، نیازمند کمک هیچ کسی هم نیست و همیشه میتونه از پس خودش بر بیاد. ولی در باطن پر از زخمای قدیمی و نگرانی‌های تمام نشدنیه. مردی که هر روز به بوزر قول رفتن از اینجا و فرار به شما رو میده، ولی در کنج خلوتش هنوزم به زنش سارا فکر میکنه. آدمی که در باطنش قلب رئوفی داره، ولی در تمامی لحظات در تلاش اینه که نشون بده آدم خشن و بیرحمیه. Back there. If anybody touches this bike or anything on it, I break your fingers. Whatever, man. Jesus. دیزگان داستان بسیار ساده‌ای داره. در بعضی جا میتونه جذاب باشه، ولی در بیشتر مواقع چنگی به دل نمیزنه. پلات ساده‌ای که هیچ پیچیدگی خاصی هم توش نیست. زنده بمونید و در طول این مسیر به هر کسی که تونستید کمک کنید. رابطه دیکن با بوزر و زن مردش نقطه قوت این داستان محسوب میشه و کاملا میتونید باش ارتباط برقرار کنید. ولی بیشتر کاراکترها خصوصیت جذابی ندارن که توی ذهن شما ماندگار بشن. میشه تلاش استودیو رو در خلق کاراکتر بهتر دید، ولی شاید محصول نهایی اون چیزی نباشه که دوست داشته باشیم. کاراکترهایی که هر کدومشون نماد و سمبل این دنیای جدید هستن. کوپلند شخصیتی به شدت پارانویا که فکر میکنه این ویروس به عمد پخش شده و دستای انسانی در پشت پرده قرار دارن. تاکر زن میان سالی که قبل از شیوع بیماری رئیس زندان زنان بوده و حالا هم اداره کمپ کارگری رو به عهده داره. ریکی که قبلا یک مکانیک بوده و تونسته از شغلش در دنیای جدید هم استفاده کنه و تا جایی که میتونه به دیگران کمک کنه. شخصیت میانه رویی که در تمامی دقایق قصد داره به دیکن کمک کنه و یه جورایی تنها کسیه که تونسته ذات واقعی دیکن رو ببینه. در جای جای دیزگان میشه همین نوع تلاش رو از بند استودیو دید. تلاشی برای بهتر کردن این عنوان از هر نظر. در بعضی جاها موفق عمل کرده و در دیگر موارد کاملا شکست خورده. مثل خلق یک اثر هنری میمونه، ولی در آخر هنرمند متوجه میشه که ایرادات بزرگی داره و تلاش میکنه که همین ایرادات رو درست کنه یا حداقل بپوشونشون. پلیری که بتونه بعضی از ماموریت‌های نه چندان جذاب
و شروع سختش رو ندیده بگیره، مطمئنا دیزگان میتونه تجربه خوبی رو براش برمقام بیاره. We have to look out for each other. It's all we got. You could have saved a few lives. There was no hope, there was no time, there was no room, okay? We'd already turned on each other by the time the hordes arrived. Hope you're right about your old lady, Deke. Gotta ask you something. What does it matter if everyone else is dead?